اما تو خوش نگاه کنید کالاهای خوش برز بپوشید تو مثل گل وار نگاه کرد با دوالا خرابی دست نگاه کنید داخل میدان شدیم دیدیم تفلک افتادگی بود چون از بین میره بسیار وضعیتش خراب بود بالیدیم و هیچ کس از تفلک پیدا نکردیم با کل اگه نشان بدیم هیچ کس پیدا نشد پدر و مادرش پیدا شد در خانه به خانمم زنگ زدم از امریکا رفتن منصرف شدم گفتم میرم خانه تفلک آوردیم در خانه زنگ زدیم شیر خرید کلانش کردیم تا اون رو نگاهش کردیم